منوچهر ساگارد هستم. من میخوام یکی از غزلامو برای شما بخونم. کمانچه آقای کامران داروغه هم در زمینه این غزل هست. با دیده تر از بر رخسار تو رفتم، دل دادم و با یک دل بیمار تو رفتم. چون برگ خزان دیده فتادم سر راهت، چون بوی بهار از سر گلزار تو رفتم. عمرم همه در وعده دیدار تو بگذشت، چون زردی خورشید ز دیوار تو رفتم. بی آنکه ببوسم لب چون نیشکرت را، از نیش سخنهای دل آزار تو رفتم. در باغ فریبای تو بودم به 100 امید، با 100 غم و درد و تن تبدار تو رفتم. من مستم و افسون شده باغ نگاهت، از وسوسه چشم فسونکار تو رفتم. تو مست غروری و تو را مهر و وفا نیست، بی رحمی و از چنگ ستمکار تو رفتم. با آن همه اشکی که فشاندم ز فراغت، از تلخی و آن تندی گفتار تو رفتم. ساگارد چو مرغی ز گلستان تو پر زد، خونین پر و دل خسته و غمدار تو رفتم. با دیده تر از بر رخسار تو رفتم، دل دادم و با یک دل بیمار تو رفتم.